امشب در 24 خبر فوری 37 مورد اتهام فدرال علیه ترامپ درباره نگهداری اسناد محرمانه. رئیس مجلس نمایندگان آمریکا صدور این کیفرخواست رو روزی تاریک برای آمریکا خونده. 2 وکیل ترامپ از این پرونده کناره‌گیری کردند. رئیس جمهوری پیشین آمریکا گفته وکیل دیگری به نام تاد بلانش وکالتش رو به عهده میگیره. همزمان با هشدار 4 وزارتخانه آمریکا درباره فعالیت‌های پهپادی ایران، کاخ سفید میگه تهران به مسکو کمک میکنه کارخانه تولید پهپاد بسازه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. برنامه رو با خبری فوری شروع می‌کنیم. دقایق پیش کیفرخواست فدرال علیه دونالد ترامپ از مهر و موم خارج شد. صدور این کیفرخواست علیه رئیس جمهوری پیشین آمریکا در ارتباط با نگهداری اسناد محرمانه است. پیشتر خود آقای ترامپ هم از صدور این کیفرخواست خبر داده بود. در این کیفرخواست که 37 فقره اتهام علیه آقای ترامپ مطرح شده، دستیار شخصیش هم متهمه. آرش غفوری تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ماست. آقای غفوری، چقدر های اهمیت این اتهامات؟ میدونیم که فدرال هستن و میدونیم که کیفری. آره دیگه، ما قبلش هم با هم صحبت کردیم، سیویل نیستن، کیفری ان، جنایی ان و در سطح فدرال هم مطرح شدن. دومی یکی مطرح شده، 2 تا دیگه هم مونده. از لحاظ سیاسی اگه بخوایم نگاه بکنیم، از لحاظ کمپینی، اتفاقا خود آقای ترامپ از این موضوع استفاده میکنه. یعنی دفعه قبل که آقای ترامپ مطرح شده بود، البته اشلش بسیار پایین‌تر از این دفعه بود، ظرف 2 هفته اولش 15 میلیون دلار پول جمع کرد. توی از روز گذشته که این بحث مطرح میشه، آقای ترامپ خود موضوع مطرح میکنه، توی شبکه اجتماعیش حدود 8 یا 9 بار در مورد این موضوع به صورت مداوم پیوسته گفته و اون حرفی رو که سالهاست، این از 2016 بعد داره میزنه که یک بخشی از جناح حزب دموکرات، چپ ها، لیبرال ها که مخالف هستن با اون چیزی که من درست کردم، میخوام درست کنم به نام رویای آمریکایی، یا آمریکای محافظه‌کار که من پیش روشم، من کسی هستم که اون رو میخوام پیش ببرم. اینها دارن از همون موقع علیه من داستان درست کردن. اون داستان روسیه بود، پولایی که گرفته، ارتباط با پوتین، بعد رسیدیم به اینجا داستان 3 ماه پیشش توی نیویورک و اینم که الان مطرح میکنه. یعنی صرفا از این موضوع به عنوان فعالیت کمپینی تبلیغاتی به نفع خودش استفاده کنه. ولی این مثل پرونده روسیه خیلی رو حدس و گمان نیست. یعنی اسناد دیگه مشخصه دیگه، اسناد طبقه بندی شده رئیس جمهوری آمریکا در خانه داشته. هرچند اون متهم میکنه که آقای بایدن هم دقیقاً همین کارو کرده، رئیس جمهوری‌های دیگر مثل اوباما همین کارو کردن. ولی به هر حال به هر دلیلی، سیاسی بوده نبوده، الان یک پرونده کیفری با 37 فقره اتهام علیه او مطرح شده و برخلاف همونطور که گفتید پرونده‌های مدنی میتونه رئیس جمهوری پیشین آمریکا رو روانه زندان بکنه. میتونه، اما خب تصور این که آقای دونالد ترامپ بره زندان تقریبا تصوریه که احتمالش بسیار بسیار کمه به هزار دلیل. اولش همین آقای کوین مکارتی دیروز وقتی این بحث مطرح میشه میگفت این ادعاییه که ادمنستریشن بایدن، این دولت بایدن اومده علیه رئیس جمهوری پیشین خودش که نفر پیشرو کاندیدای حزب رقیب در انتخاباتی که قرار سال دیگه برگزار بشه. یعنی از نفر آقای کوین مکارتی خب نفر سوم توی آمریکا حساب میشه دیگه. آره، ولی اگر یعنی اتهامش محرز بشه و متهم بشه در دادگاه، مجرم شناخته بشه، ابزاری مکانیزمی دست خود او یا مجلس وجود نداره که بتونن نجاتش بدن. دستش وجود نداره که بتونن نجاتش بدن. ولی آقای ترامپ میگم در بدترین حالت میتونه تو زندان هم باشه، کاندیدای ریاست جمهوری باشه. یعنی شما میتونید در زندان هم کاندیدای ریاست جمهوری باشین و طرفداران شما به شما رأی بدن. یعنی اینجوری هم خب قانون اساسی آمریکا این اجازه رو داده که شما، یعنی در شروطی که به عنوان رئیس جمهور داره، اینکه شما زندان رفته باشین سورئاله. نه واقعا من تصور نمی‌کنم که در نهایت به این داستان برسه که ایشون بخواد بره زندان. یعنی چیز تصور چرا فکر می‌کنی نمیشه؟ یعنی به هر حال اگر دادگاه تشخیص بده، آخرش هم هیئت منصفه است که رئیس جمهور آمریکا که رفت زندان کی بود؟ اصلا وجود نداره. یعنی نداره. حتی ولی آقای نیکسون بالقوه میتونست بره زندان، میدونی؟ ولی قبلش استعفا کرد و بعدم اون توافقی که نانوشته که بین آقای فورد و آقای نیکسون بود که ایشون رو بخشید. آره، آقای فورد ایشون رو عفو کرد دیگه در تمام موارد قبلی و بعدی. بنابراین یک شرایط ویژه بود، ولی خب نیکسون هم حداقل روی کاغذ میتونست که در روی کاغذ میتونست بره بیرون. میگم از لحاظ سیاسی دارم بهش نگاه میکنم به این موضوع. حالا جنبه‌های حقوقیش، جنبه‌های خاص حقوقیشه. یعنی شما در من اگه همچین کاری می‌کردم مثلا زندان بودم. ولی آقای ترامپ خیلی چیز بعیدیه که کسی مثل آقای ترامپ رو شما با این همه طرفدار، میگم آقای ترامپ فرد پیشرو حزب رقیب در انتخاباتی که 1 سال دیگه برگزار میشه، با اینکه دولت، این شخص آقای بایدن به عنوان کاندیدا احتمالاً تو این پرونده
هیچ نقشی ممکنه نداشته باشه، چون می‌دونیم دستگاه قضایی از آمریکا مستقله، دادستان کل تصمیم میگیره و حتی دادستان کل هم به قول معروف ما تو آمریکا یک تفاوتی داریم بین اینکه دادستان کل با اینکه رئیس جمهور منصوبش میکنه، اما اینجوری نیست که رئیس جمهور روش قدرت داشته باشه. خود آقای ترامپ با دادستان اولش به مشکل برخورد دیگه. به خاطر همین اینکه شما تصور کنید رئیس، میگم از لحاظ سیاسی نگاه کنیم به موضوع، از لحاظ کمپینی، حزب رقیب یه سال دیگه داره انتخابات برگزار میشه، نفر پیشروش تو انتخابات، اونم شخص آدم معمولی نه، یه شخصی مثل آقای ترامپ که قبلا رئیس جمهور بوده، این همه طرفدار داره و سر اون ماجرایی که 6 ژانویه دیدین برای آمریکا چه اتفاقی پیش اومد، این که ایشون بره زندان امریه که والا من به ذهنم نمیگنجه که همچین اتفاقی بیفته. ولی همین کیفرخواست هم خیلی‌ها باورشون میشه، این اولین باره که کیفرخواست فدرال آره ولی خب مطرح بود دیگه، یعنی سر همین این موضوع مطرح بود. این هست، ما دو تا مورد دیگه هم واسه آقای ترامپ داریم دیگه، در مورد آقای ترامپ آقای 6 ژانویه هم داریم که در مورد ایشون بحث کردن که حالا به هر حال شورش یا هر چیزی که خواهیم اسمش بذاریم. توی ایالت جورجیا هم کیفرخواست برای آقای ترامپ داریم که آقای ترامپ جلوی خواسته یه جوری انتخابات و نتایج انتخابات رو عوض کنه. اون حرفایی که زده بود، صوتی هم که پخش شد که میگه 10,000 12,000 دلار رای، 12,000 دلار رای واسه من پیدا بکنید و چیزهای شبیه این. اما اینا همه از لحاظ حقوقیه. ببین وقتی بریم تو سیاسی، این که رئیس جمهور پیشین یه همچین اتفاقی، میگم توی رؤسای جمهور آمریکا تنها کسی که فکر کنم جریمه شده یه نفر بود، فکر کنم قرن 19 بود، حالا من اسم رسمی یادم نیست، ولی به خاطر اینکه قوانین راهنمایی رانندگی با اسب توی واشنگتن دی سی داشت سوار اسب بود، به قوانین راهنمایی رانندگی حالا اون زمان رو رعایت نکرده بود، جریمه چیز شده بود. اما اینکه رئیس جمهور همچین بره زندان، ولی اولین های زیادی البته در این سال‌ها هم ما دیدیم. ولی حالا بگذریم از این بحثه، میخوام ازتون بپرسم که از نظر سیاسی در انتخابات پیش رو چقدر به نظرت میتونه به نفعش باشه، به خصوص که مثلا دیدیم ران دسانتیس هم توییتی کرده و اون هم متهم کرده که چنین اتهاماتی علیه ترامپ ران دسانتیس قبلا هم کرده بود. اما ببین برای خود آقای ترامپ و آقای دسانتیس بازم همین موقعیت سورئالیه که شما میگین. آقای ترامپ از این موقعیت استفاده میکنه که همون بعد از اینکه این اتفاق افتاد، کمپین آقای ترامپ به ایمیل زد به لیست طرفدارای خودش که من تو لیست ایمیل‌های آقای ترامپ هم هستم، درخواست کمک مالی کرده بود. دفعه قبل که این اتفاق افتاد، ظرف 2 هفته 15 میلیون دلار جمع کردن. رشد آقای ترامپ تو نظرسنجی، افزایش فاصلش با آقای دسانتیس هم سر همین اتفاق افتاد که ما توی 2 ماه ایشون الان رسیده بالای 50%، آقای دسانتیس 20%. اما از اون طرف برای آقای دسانتیس، من اگه تو کمپین آقای دسانتیس بودم خیلی از این اتفاق خوشحال نمی‌شدم در ابتدا، برای اینکه این کمک میکنه به رشد کمپین آقای طرفدارای آقای ترامپ، برای اینکه میگن ما در معرض اتهام، یعنی اون پلتفرمی که ساختن اینه دیگه، میگن ما از طرف چپ ها، لیبرال ها، دموکرات در معرض اتهامیم، باید بیایم اون رویای آمریکایی محافظه‌کاری که ما می‌خوایم درست بکنیم اینا مخالفشن، ترامپ نمادشه، میخوان اینا جلوش رو بگیرن. حالا آقای دسانتیس چیکار کرده؟ آقای دسانتیس در تمام این مدت گفته که اون کسی که میتونه این رویای آمریکایی محافظه‌کار شما رو محقق بکنه منم. من کسی هستم که اگه بیام، اولا آقای ترامپ بیاد 4 سال خواهد بود رئیس جمهور، من بیام به صورت بالقوه میتونم 8 سال رئیس جمهور بشم، با اون دیدگاهی که در مورد آموزش داره، مسائل جنسی داره، حق سخت جنین و مسائل از این قبیل داره، اون میگه منم که میتونم اون رویا رو محقق کنم. آقای دسانتیس باید بتونه از این استفاده بکنه، بگه آقای ترامپ این مشکلات داره، ممکنه تا نوامبر که برسیم 2 تا دادگاه دیگه داشته باشه، توی این مسائل مستقله باش رای ندن، پس شما بیاین طرف من. بتونه قانع بکنه یا نکنه یه داستانه، اما در مرحله اول احتمالاً آقای دسانتیس خوشحال نیست از این موضوع، چون باعث رشد جلوی رشدش رو خواهد گرفت. این نکته اول. نکته دوم از لحاظ اینه که به نظر من یه پیروز مشخص داره این اتفاق، اونم کریس کریستیه. کریس کریستی تمرکز کمپینش روی جمهوری‌خواهان میانه روه، به خاطر همین هم مثلا آیووا رو ول کرده، رفته تو نیوهمشایر داره تبلیغ میکنه، چون تو نیوهمشایر جمهوری‌خواهان محافظ میانه روتر نسبت به آیووا بیشترن، یک، و دو اینکه ایندیپندنت ها، یعنی افراد مستقل هم میتونن تو انتخابات مقدماتی جمهوری‌خواهان رای بدن. آره ولی مثلا 5% میخواد بشه 7%. حالا به خاطر همین رفته رو اونجا متمرکز کرده و کل، چون کریستی تنها کاندیدایی که از میان کاندیدای صاحب نام جلوی آقای ترامپ وایستاده از روز اول. شما نیکی هلی رو نمیبینین، پنس رو نمیبینین مستقیم، حتی آقای دسانتیس با اینکه اواخر جلوی آقای ترامپ وایستاده، یه حرفای علی آقای ترامپ زده، اما به تندی آقای کریستی نیست. کریس کریستی به نظر من تنها کسی که میتونه از این موضوع استفاده کنه، اون میانه روها رو متحد کنه دور خودش، بگه که من کسی هستم که جلوی ترامپ وای میستم، چون میانه روهای آمریکایی هم تو انتخابات مقدماتی جمهوری‌خواهان هم می‌دیدین دیگه، طرفدارای آقای ترامپ 30 34 35 40% رای داشتن. از اون طرف ما طرفداران استابلیشمنت جمهوری‌خواه، افراد میانه روی جمهوری‌خواه هم تا 30% رای داشتن.
آقای کریستی تمرکزش روی اونهاست و اگه بتونه از این اتفاق استفاده بکنه، یعنی آرایی که به هر حال ترامپ رو دوست ندارن، در اون حزب جمهوری‌خواه هستن و محافظه‌کار هستن، اونایی که تو جورجیا بهش رأی ندادن، اونایی که تو نیوهمپشایر بهش رأی دادن، اونایی که تو آریزونا بهش رأی ندادن، این میتونه از این اتفاق استفاده بکنه. ممنونم از شما. آرش غفاری، تحلیلگر سیاسی، اینجا در استودیو با ما. صدور این کیفرخواست واکنش‌های زیادی به همراه داشته. رئیس مجلس نمایندگان آمریکا طرح این اتهامات رو روزی تاریک برای آمریکا خونده و گفته جمهوری‌خواهان مجلس عوامل این تصمیم رو پاسخگو می‌کنن. این در حالیه که ساعتی پیش جیم تراستی و جان رولی، دو وکیل مدافع دونالد ترامپ در این پرونده، در بیانیه مشترک اعلام کناره‌گیری کردند. آقای ترامپ هم گفته وکالت او رو در این پرونده تاد بلانش و یک شرکت که نامش بعداً اعلام میشه به عهده دارن. شوربختانه مملکت تو مسیر افوله و این وسط اونا افتادن دنبال ایذای رئیس جمهوری که بسیار محبوب و با فاصله چشمگیر بیشترین آرا رو تو طول تاریخ ایالات متحده داشته. این در حالیه که دور دوم انتخابات نتیجه حتی بهتر هم بوده. اونا پشت سر هم ضربه میزنن. مداخله تو انتخابات تو بالاترین سطح در حال رخ دادنه. من خودم رو بی تقصیر میدونم. این رویه از سوی دموکرات‌ها و هیلاری کلینتون دنبال میشه. اونا انرژی و توان کشور رو صرف چیزی میکنن که این انرژی و توان میشه تو جای بهتری هزینه بشه. آرش آرامش اقدام و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ماست. آقای آرامش، این یکی دیگه مثل پرونده‌های دیگر نیست. کیفری است، فدرال و 37 فقره اتهام. 38 151 سال پیش آقای یولیسیس اس گراند، پرزیدنت 18 مملکت، با یک کالسکه 2 اسبه همین 4 خیابون اونورتر از وایت هاوس دستگیر شد. ایشون فرمانده نیروهای ایالات متحده بود زمان جنگ داخلی، رئیس جمهور 18 ایالات متحده بود. 16 لینکن رو میکشن، 17 میشه جانسون استیضاح میشه ولی با یک رأی نجات پیدا میکنه. ژنرال گرانت ارتش بود نداشتیم، سپهبد، البته الان ایشون 6 ستاره است بعد از مرگش، 3 ستاره هم نیست. با خیلی اسب سوار و اسب دوست بود، سوارکار بود. با این کالسکه 2 اسبه 1872 دستگیر میشه. 151 سال بعد میبینیم که یک سری فقره اتهامات در علیه ایشون هست، علیه رئیس جمهور سابق هست در دادگاه ایالتی در منهتن و حالا هم یک کیفرخواست بسیار مفصل در دادگاه فدرال ایالات متحده در حوزه استحفاظی جنوب فلوریدا هست. من خیلی سریع اول برگردم، من خط به خط این شکایه این کیفرخواست 44 صفحه‌ای رو خوندم. ما یه اصطلاحی داشتیم هم در دانشگاه حقوق هم در کارمون، میگیم موقعی که یه جا هست نوشته United States of America علیه فلانی good luck، خدا کمکتون کنه. این بدونید که چون کیس پرونده کیفری هست، طرف مقابل ایالات متحده است، شخص خصوصی نیست، شخص ایالات متحده آمریکا علیه دونالد جی ترامپ. قاضی که به این پرونده الان منصوب شده، خانم ایلین کالن ایلین اگه اشتباه نکنم، ایشون خودش منصوب آقای ترامپ هست. فارغ التحصیل دانشگاه دوک هست و دکترش از دانشگاه میشیگان گرفته، حقوق میشیگانی که دانشگاه خوب این مملکت هست. ولی توی همون حوزه استحفاظی منطقه جنوب فلوریدا که از قضاتی هستش که دادگاه تجدید نظر در پرونده هایی که کیس آقای ترامپ اونجا رفته بسیار ایشون رو به قول معروف پرونده ها رو انتقاد ازش کرده. یعنی مثلا همین پرونده مدارک به قول معروف محرمانه یا طبقه بندی شده هم ایشون یکی از قضاتی بود که دادستانی باش زد و خورد نباش بدبستان داشت، باش بخاطر مراوده داشت. به گهگاهی که علیه دادستانی رأی میداد و به نفع آقای ترامپ، دادگاه تجدید نظر در اون حوزه اگه اشتباه نکنم حوزه 10 میشه، فلوریدا و جورجیا میشن حوزه 10 تجدید استیناف. همینجا یه پرانتز باز بکنم، یک چرا فلوریدا و دو چرا میامی؟ خب اول اینکه فلوریدا جایی هستش که اتفاق گناه یا جرم اونجا مرتکب شده. قانونگذار میگه شما یک چیز دارید مثل جورسدیکشن، حوزه استحفاظ، یک چیز مثل ونیو، محل و مکان. اول اینکه قاضی در اون محل در اون دادگاه باید روی شما استحفاظ داشته باشه، روی شما به قول معروف احاطه داشته باشه. اگر شما مثلا الان شهروند دیستریکت آف کلمبیا واشنگتن به حساب میاد چون اینجا زندگی میکنید، نمیگن رزیدنت، میگن سیتیزن. شما اگر در کانادا در کالیفرنیا هستید میگن شهروند سیتیزن آف کالیفرنیا. خب پس یک قاضی که در اون دادگاه هست، شما نمیتونید از قاضی دادگاه مثلا آیداهو
بگید که ایشون بیاد شما اعلام جرم. حالا قسمت دوم این است که شما ممکنه شهروند فلان ایالت باشید ولی رفتید در ایالت ثانی خلاف کردید. شما اولا خودتون رو زیر حوزه استفاضی اون قاضی اون منطقه حقوقی آوردید. نکته دوم، جرم کجا مرتکب شده؟ آیا جرم در واشنگتن بوده یا نه؟ نه ولی پالم بیچه، چرا تو میامی؟ حوزه استفاضیه اونجاست. بالاخره دادستانی اون شما میامی اون دادگاه فدرالی که اونجا هست پالم بیچ هم کاور میکنه. یعنی تحت پوشش قرار میده. دوم، قانونگذار میگه که باید جایی باشه که بیشتر هم اینجا پرفرنس یا به اون ارجحیت هم به مدافع میدن، به متهم میدن. میگن آیا جای کنوینینت، جای مقبول و جای قابل به قول معروف جای چی میگن کانوینینت رو به فارسی اگه شما ترجمه کنید قابل راحتی، جای راحتی از آز قانونی برای متهم هست یا نیست. مخصوصا برای آقای ترامپ که با اون بالاخره هیئت همراهش و سیکرت سرویس و اینا به جای بهتری احتیاج داره. هم اون، ولی از اون طرف هم به قول معروف اون بحث مخالفش میشه باشه نه ایشون رئیس جمهور سابق مملکت هر جا بخواد میتونه پرواز کنه، اون مشکل خاصی نیست. پس نکته اول، آیا ایشون شهروند اون جایی که اینجا این اتفاق افتاده هست یا نه، یا اینکه اگه شهروند نباشه خودش رو دفتر در منطقه استفاضی قرار بده در اون حوزه قضایی، شاید اصطلاح بهتری باشه. نکته دوم این هستش که مدارک، شواهد، ویتنس ها، شاهدین اینا بیشتر کجا هستن؟ به میگن ونیو. به خاطر همین و دادستانی اومده یک جای رو برگزیده که متهم نتونه جا رو عوض بکنه. یکی از اولین کارهایی که شما به عنوان یک وکیل مدافع میکنید، شما مثلا میگم شما چه کیس مدنی، چه پرونده مدنی و چه پرونده جزایی علیه من بیارید، اولین کاری که من میکنم میگم قاضی صلاحیت نداره، جوریسدیکشن رو من نداره. خب اینو نمیتونن اینجا بگن. حرف دومی که میزنن میگن ونیو درست نیست. من شهروند فلانم، ایشون شهروند فلانجاست، کارم در جای ایکس یا ایگرگ اتفاق افتاده، حالا شما اومدین در اینجا ما رو سو میکنید یا اینجا باشه. این رو هم نمیتونن بگن چون مدارک اونجاست، شواهد اونجاست، در اون حوزه است. نمیگم در خود شهر میامیه. مثلا در دادگاه مثلا یک نمونه عرض کنم خدمتتون، حوزه استفاضی مرکزی کالیفرنیا، سنترال دیستریکت اف کالیفرنیا، بزرگترین حوزه قضایی است. تقریبا تمام لس آنجلس و هومر رو تا شمال، یعنی از سان فرانسیسکو سن خوزه به پایین تا لس آنجلس رو تحت پوشش قرار میده. دیگه سان دیگو میشه حوزه جنوبی. شما در تمام این حوزه میتونید یکی رو که اونجا مرتکب عمل خلاف شده ازش شکایت بکنید. اما اگر مثلا این می‌خواستن در دادگاه فدرال کالیفرنیا علیه آقای ترامپ اعلام جرم بکنن، این درسته. پس نکته اول، به نظر من دادستانی خیلی محافظه‌کارانه بخواد که مطمئن بشه نتونن سر این وقت بکشن، سر این هزینه زیادی برای سر این پرونده رو ترخیص بکنن. جایی شکایت کرده که آقای ترامپ هم خانه‌شه، هم محلی که اتهام جرم افتاده، مدرکی جایی که اکثر شاهدان هستن و مدارک و شواهد اونجاست. از نظر هیئت منصفه هم در مقایسه با نیویورک بهتره برای آقای ترامپ، اینطور نیست؟ بالاخره ایالت بنفش دیگه تقریبا. ببینید بله و نه، ولی من سر هیئت منصفه خیلی دادگاه ما دادگاه محلیه. شما در یک منطقه مثلا بیورلی هیلز میخواید یا داونتاون لس آنجلس، اون خیلی فرق میکنه. ولی حوزه استفاضه فدرال منطقه جنوب فلوریدا بالاخره به اندازه کافی جمهوری خواه داره. در مقایسه با نیویورک میگم. حتی نیویورک هم همین داره. حتی حوزه استفاضه جنوب نیویورک هم دادگاه منهتن رو نمیگم، دادگاه فدرال رو دارم میگم. میفهمم. شما موقعی که میرید در دادگاه بهش میگن وودایر یا وودیر، اون روزی که میخواید هیئت منصفه بچینید، طرفین دادستان و وکیل مدافع به اندازه نامحدود میتونن آدم‌ها رو حذف کنن اگر دلیلی به قاضی بدن. به دلیل نامحدود میتونن 3 نفر رو بزنن. از قیافه خوشم نمیاد. فقط نمیتونن برای مذهب، نژاد و جندر و جنسیت. بهش میگم باتس اند چالش. یعنی که من بفهمم شما هر 3 نفر داری میزنه همه سیاه‌پوستن، دادستان میگه ایتس ا باتس اند چالش. شما دارید به خاطر همین انتخاب وکیل هیئت منصفه کار عجیب و غریبی نه، هیئت منصفه خوبی خواهد گرفت. این قاضی هم قاضی دادگاه فعلا خواهد بود، ولی معلوم نیست که تا ابد این قاضی به قول معروف در این دادگاه حکمرانی بکنه. بفهمید. برگردیم به خود پرونده. فرض کنید الان آقای ترامپ به دفتر وکالت شما زنگ بزنه بگه این 37 که شما بگید ما فعلا نیستیم. البته شما گفتید 38، من 37 دیدم، اگه بتونید دوباره نگاه بکنید. حالا 37 یا 38 اگر به دفتر حقوقی شما یا هر وکیل دیگری فقره 38 البته اینا نظرش باشه، این آقای ناتا هم توش هست.
ممکنه یه فقره علیه ایشون، 3 تا فقره با ایشون مشترکه، یه فقره هم ایشون تنها توش هست. برای همین 37 تا متوجه آقای ترامپ. فارغ از تعداد اتهام‌ها، اگر آقای ترامپ به شما یا به هر وکیل دیگر اینجا در ایالات متحده زنگ بزنه بگه این پرونده رو نگاه کنید، منصفانه با کلاه وکالت بهش میگید که وضع خیلی خرابه، میگید نگران نباش، یا میگید که شاید بشه کاری کرد؟ یه وکیل خوب اگر که پرونده رو قبول میکنه دیگه نباید براش فرق بکنه که شما دموکراتی یا جمهوری خواه، حتی نباید براش فرق بکنه که شما این کار کردی یا نکردی. وظیفش فقط یه چیزه، تا جایی که میتونه رخنه ایجاد کنه در کیس پرونده دادستانی. وظیفه دادستانیه که ثابت بکنه یک متهم خلافکار است. وظیفه وکیل مدافع نیست که بگه من موکل من بیگناهه، وظیفه اونهاست. پس بگی اگر فقط بخوایم، همیشه هم شما همیشه موکلین دارید، چه بخواید چه نخواید. موقعی که دفترتون بزرگتر میشه موکلی خواهید داشت، حالا شخص حقیقی یا حقوقی، کمپانی، چه ممکنه از طرف خوشتون نیاد. دلیل نمیشه که تا جایی که میتونید بهترین سرویس خدمات حقوقی رو به ایشون ندید. امروز 2 تا وکیلی که تا حالا با آقای ترامپ بودن در این ظرف چند ماه اخیر، اونها هم استعفا دادن. من در صفحه 22 یا 23 این کیفرخواست خوندم که آقای ترامپ از اونها خواسته بود که دادستانی دروغ بگن، یعنی اونها هم دارن میشن شاهد. امروز یکی رو آقای ترامپ از نیویورک استخدام کرده با آقای بلانچ، اگه اشتباه نکنم. بله، تد بلانچ که بودن 9 سال دستیار دادستان بوده در همون حوزه استفاده جنوب نیویورک، فارغ التحصیل دانشگاه بروکلین هست. اگر آقای ترامپ نبود، بگیم یک شخص خصوصی بود، بهش میگفتم همین امروز با دادستانی بشینه، بهش میگم پلی دیل، پلی بارگن، توافق کن. فقره 1 تا 32 5 سال، فقره 33 و 34 20 سال هر کدوم، فقره 35 5 سال دوباره، و فقره‌های بعدی هم 10 سال تا 20 سال. اگر احیانا آقای ترامپ هر کدوم از این فقرات به 1 تا 32 تک تک داکیومنت‌ها یکی 5 سال هستا، تک تک مسناد، اگر آقای ترامپ محکوم بشه، مردی 76 ساله، احتمال اینکه تا آخر عمر در زندان بمونه هست. به خاطر همین اگر شما شخصی بودید، بگم آقای فرداد فرستاد، شما آمدید و من بدونم مسئله غرور، مسئله سیاسی، مسئله فقط به بحث حقوقیش بپردازیم. خیلی موقع هم ما به موکل باید بگم بحث تلویزیونیش نکنیم، رادیویش نکنیم، کتبیش نکنیم، بریم بحث حقوقی. بحث حقوقی بحث ماراتونه، 200 متر نیست. جنگ حقوقی جنگ ماراتونه، جنگ کاغذبازیه، جنگ ادله و استناده. من بهش میگم آقا شما این همه اسناد مدارک هست، بیایید با دادستانی پلی دیل، پلی بارگن بکنید. یعنی چی؟ یعنی بیایید بگید که من بعضی از این جرم ها رو میپذیرم، ولی حداقل رأی صادر بشه. مثلا تقریبا تمام این فقره ها جزای نقدی دارن، $100,000 $250,000 جزای نقدیش رو بده. دیدم اکثر اینها مینیمم منداتوری هم ندارن، یعنی قانونگذار نگفته که اگر محکوم شدی باید قاضی یک حداقلی شما رو زندان بندازه. بعضی از گناهان، بعضی از خطاها، بعضی از جرم ها یک مینیمم داره، اینا ندارن، دست قاضی بازه. حالا ولی موقعی که موکل آقای ترامپ هست، موقعی که موکلتون پیشرو حزب جمهوری خواست انتخابات مقدماتی، موقعی که از اول و وسط آخر میگه سیستم قضایی فاسده، من متهم نیستم، گناهکار نیستم، به خصوص پول وکلاش هم نمیده، ایشون میخواد تا آخر این قضیه بمونه و از این مسئله سیاسی درست بکنه. من بین 1 تا 10 خیلی بد، 1 قابل تحمل و حل شدن کجاست؟ اگر این کیس به دادگاه بره 1 تا 10 نه 15 ایشون محکومه. 15 ایشون محکومه. من 21 یا 20 دسامبر در شوی شما نرکه همکار در لندن گفتم تا آخر فصل بهار دوباره، الان 12 خردادیم، 20 خردادیم، و اگر ایشون دوباره براش کیفرخواست فدرال خواهد اومد. البته کیفرخواست فدرال بعدی هم خواهد بود برای قضیه آشوب 6 ژانویه و کیفرخواست ایالتی جورجیا هم هست. این 38 فقره رو که من نگاه میکنم و اسم شاهدین، ببینید اگر توی روند خود پرونده تو انتخابات پیروز بشه، رئیس جمهور بشه، چه اتفاقی میفته؟ اون بحثی که تا حالا نداشتیم. ببینید رئیس جمهور نمیتونه بحث کیس پرونده جرم‌های ایالتی خودش رو عفو بکنه، کسی دیگر عفو بکنه، ولی این فدرال هست. صرف اینکه شما خلاف قانون کاری کردید رد صلاحیت نیستید. فقط در این مملکت اگر برای آشوب و براندازی محکوم بشید، دادگاه استیناف هم شما رو محکوم بکنه، اون موقع میگن دیگه نمیتونید. ولی فدرال میره دیگه اگه رئیس جمهور باشه. اونا نیست. ما از زمان جنگ داخلی تا حالا همچین نداشتیم. شما اگه این که سهله قتل هم انجام میداد، از داخل زندان ایشون میتونه کاندید بشه، ولی اگر جرم فدرال باشه میتونه خودش رو عفو بکنه. سوال اینجاست، ما همچین چیزی رو نداشتیم. آیا فصل 2 قانون اساسی که قدرت‌ها و اختیارات رئیس جمهور رو میگه، آیا گفته که ایشون میتونه هر کسی رو عفو بکنه؟
خودش هم منظورش بوده یا نه. ما هیچ رئیس جمهوری خودش رو عفو بکنه نداشتیم. ولی این بحث قانون اساسیش بارها شده، چه دوران آقای کلینتون چه دوران خود آقای ترامپ، و به احتمال زیاد به دیوان عالی کل کشور رفت. من نکته کوتاه عرض بکنم در پرونده، اینا برای شاید بینندگانم جالب باشه. ما همیشه یک حالت هرم رسم می‌کنیم، میگیم مهمترین چیز در پرونده، اگه بخوایم بگیم آقای فرزاد برنده یا بازنده یک پرونده خواهد بود، اول از همه فکر می‌کنید چیه؟ کجا دارید می‌جنگید؟ کدوم حوزه استفاضی هستید؟ به قول شما هیئت منصفه‌اش چطوره؟ دادستانش چطوره؟ قاضیش. دوم وکلای شما هستن. سوم اینه که حق با شما هست یا نه. حوزه استفاضیش به نظر من الان به نفع آقای ترامپ نه بده نه خوبه. قاضی نسبتا خوبی است برای آقای ترامپ، ولی از اون طرف بالاخره هیئت منصفه خواهد بود. هیئت منصفه هم یک قربالی خواهد بود از موافقین و مخالفین. کمتر کسی رو پیدا خواهد کرد در هر جای آمریکا، چه برسه دیگه به فلوریدا، که نظری مثبت یا منفی نسبت آقای ترامپ نداشته باشه. نکته دوم وکلایشون، من اینو به قریب به یقین دیگه میگم، متاسفانه وکلایی هستن بسیار با کیفیت پایین. وکیلای قبلی که دادن مثلا ایمیلشون بود @yahoo.com، در این حد بود قضیه. و این همه وکیل عوض کردن، بهشون پول وکلا هم نمیده، حرف وکلا هم گوش نمیکنه. همین الان یک توییتی زده علیه دادستان که این خودش جرمه. شما دیگه در کیس کیفری نمیتونید دادستان مملکت رو تهدید بکنید. روزای خوبی نیست. من میگم اصلا این رو از قضیه دموکرات یا جمهوری خودم کلی موکل جمهوری ها ممکنه من داشته باشم، ممکنه موکل دموکرات داشته باشم، ممکنه موکل غیر سیاسی داشته باشم. اینجا اگر این پرونده جلوی هیئت منصفه بره، شما گفتید 1 تا 10، اگه 10 محکومه 1 محکوم نیست، به نظر من 15شون محکوم خواهد شد. ممنونم از شما. آرش آرامش اوغدان و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو، دوران شگفت انگیزی که درش زندگی می‌کنیم. ایالات متحده با انتشار اسناد جدید از گسترش همکاری نظامی روسیه و ایران میگه تهران در کنار ارسال صدها پهپاد در ماه گذشته به مسکو در ساخت کارخانه تولید پهپاد در داخل روسیه هم کمک میکنه. جان کربی سخنگوی شورای امنیت ملی کاخ سفید با انتشار نقشه گفته پهپادهای ساخت ایران از طریق دریای خزر به خاک روسیه ارسال و از اونجا از 2 مسیر به دست نیروهای روسیه میرسن. آقای کربی تصویر ماهواره جایی که روسیه در اون با کمک ایران کارخانه تولید پهپاد میسازه رو هم در اختیار رسانه‌ها قرار داده. او گفته مسکو به تهران پیشنهاد همکاری دفاعی بی سابقه از جمله در مورد برنامه موشکی و دفاع هوایی ارائه کرده. همزمان 4 وزارتخانه آمریکا توصیه‌نامه مشترکی صادر کردند که در اون به جامعه بین‌المللی، بخش خصوصی و مردم نسبت به تهدیدهای ناشی از فعالیت‌های پهپادی ایران و همینطور مشارکت ناخواسته در برنامه پهپادی جمهوری اسلامی هشدار دادند. سمیرا قرای همکارم از وزارت خارجه آمریکا با ما. سمیرا، ما کم و بیش میدونستیم که ایران داره از طریق دریای خزر مهمات میفرسته به روسیه، حالا کاخ سفید همون رو تایید کرده و جزئیات جدیدی ارائه داده. فرهاد، همینطوری که تو میگی ما پیشتر هم راجع به این صحبت کرده بودیم که چگونه جمهوری اسلامی از طریق دریای خزر پهپاد میفرسته به روسیه، از کجا میفرسته. بندر امیرآباد رو راجع بهش صحبت کرده بودیم، روسیه در کجا دریافت میکنه. گزارش‌های مفصلی بود، اما خب نکته‌ای که وجود داره در رابطه با خبر امروز افشا شدن یا در واقع از حالت محرمانه خارج شدن برخی از اسناد دولت ایالات متحده است. کاری که کاخ سفید امروز انجام داده، بسیاری از رسانه‌های آمریکایی این رو قلمداد کردند به این ترتیب که داره توجه بیشتری رو از سوی جامعه بین‌الملل جلب میکنه. ایالات متحده داره به متحدان خودش نشون میده که چگونه جمهوری اسلامی در تمامی این ماه‌های گذشته دست به چنین اقداماتی زده، تا این اندازه حمایت نظامی گسترده انجام داده از روسیه و به خاطر همین این اسناد رو از حالت محرمانه خارج کرده. تصاویری که منتشر شده خب نشون میده که چه اتفاقی داره میفته، نقل و انتقال ها چگونه است. یک بخش از اسناد به این مربوطه، بخش دیگری از اسناد برمیگرده به منطقه‌ای در شرق کازان در روسیه که اونجا جمهوری اسلامی داره به روسیه کمک میکنه که کارخونه‌ای بسازه که تولید پهپاد انجام بده. این هم خبر تازه نیست. بیشتر وال استریت ژورنال گزارش داده بود، حتی گفته بودن که 5 ژانویه مقام‌های امنیتی و نظامی از داخل ایران به این منطقه رفتن، نام آقای دماوندی
نوشاروندیان و عبدالله مهرابی آمده بود، یکی از سپاه قدس پاسداران، دیگری از سپاه، که اونجا رو برن بازدید بکنن، منطقه کارخانه رو ببینن، صحبت‌های انجام بدن، راجع به سوخو 35 صحبت بکنن. اینها گزارش شده بود و خب حالا دولت ایالات متحده هم داره این رو بهش تاکید میکنه، داره هشدار میده و از قضا فردا میبینیم که برای اولین بار هم بریتانیا به ایالات متحده پیوسته. ساعتی بعد از اینکه این خبر منتشر شد، جیمز کلورلی هم اومد اعلام کرد که بریتانیا هم عقیده است با ایالات متحده و معتقده که جمهوری اسلامی تسلیحات گرم در اختیار روسیه قرار میده. حالا اتحاد بریتانیا و ایالات متحده میتونه مهم باشه در جهت اثبات این مسئله که این اقدامات جمهوری اسلامی ایران ناقض قطعنامه 2231 چیزیه که چند ماهی دارن تلاش میکنند، تا الان از طریق شورای امنیت به نتیجه نرسیده بودند. باید ببینیم که این اتحادی که ایجاد شده در حال حاضر در رابطه با پهپادها میتونه جمهوری اسلامی رو متهم به نقض قطعنامه 2231 و بعدتر خب مسائل مربوط به تحریم‌های شورای امنیت بکنه یا نه. ممنونم از تو سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا. 35 قانونگذار آمریکایی در نامه‌ای به رهبران بریتانیا، فرانسه و آلمان خواستار فعال شدن مکانیزم ماشه و بازگشت پرونده هسته ایران به شورای امنیت سازمان ملل شدند. نویسنده‌های این نامه نوشتند با توجه به اینکه ایران در 4 سال گذشته بارها تعهداتش رو در ارتباط با برجام زیر پا گذاشته، فرصت زیادی برای محدود کردن بلندپروازی‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی باقی نمونده. در متن نامه آمده که مماشات با دولت‌های متخاصم به صلح منجر نمیشه، بلکه اونها به تهدیدهای بزرگتری برای صلح و امنیت بین‌المللی تبدیل میشن. فارن افیرز هم استراتژی بایدن رو در قبال ایران هسته‌ای پرمخاطره و یک قمار خونده و گفته روشی که دولت فعلی آمریکا پیش گرفته در حالی که نمیتونه جلوی جمهوری اسلامی رو بگیره، بهش این اجازه رو میده که برنامه هسته‌ای رو توسعه بده و در عین حال مشکلات اقتصادیش رو هم کم کنه. مرتضی انواری تحلیلگر مسائل بین‌المللی از ویرجینیا با ماست. آقای انواری، با توجه به این گره‌ای که اصلا در احیای برجام به وجود آمده و بنبستی که به نظر میاد راه عبوری ازش نیست، اتفاقا چقدر فکر می‌کنید که ممکنه این درخواست‌ها سرانجامی داشته باشه و مکانیزم ماشه فعال بشه؟ با درود به شما و بینندگان، من فکر می‌کنم افکار عمومی دنیا و به خصوص غرب با توجه به جنبش زن زندگی آزادی و حمایت ایرانیان خارج کشور و مقدار نفوذشون در سیاستگزارها و افراد پارلمان و نمیدونم مجلس و جاهای مختلف، این ماهیت جمهوری اسلامی رو اونجوری که مردم میشناختن روشن‌تر کرد و سیاستمداران نفع خودشون ندیدن که اون سیاست مماشات و مذاکره که هنوز هم لابلای درز حرفاشون میشنوید مذاکره بهترین راه رو ادامه بدن و نهایتاً با شرکت ایران در جنگ اوکراین خط ایران با اروپا کشیده شد و این خط کشی باعث شد که روند اروپا و آمریکا نسبت به حرکات ایران از بحث‌های سیاسی به بحث‌های نظامی تبدیل بشه. الان بیشترین گفتمان در مورد بازداری تا اینکه از گفتمان خودش، گفتمان دیگر اولویت نداره. اینکه جمهوری اسلامی آخرین اسلحه‌اش رو به عنوان گروگانگیری دنیا و ترساندن دنیا داره از دست میده، حرفی درش نیست. این نامه 35 نفر که اتفاقاً هر دو حزب برای شرکت میکنن و این نشون دهنده اینه که اصلاً از لحاظ آمریکا سیاسی نیست، نمایانگر و بعد اشاره به ناتو بحثی است که بسیار مواضع رو محکمتر میکنه و بایدن رو از مذاکره احتمالی پرهیز میداره. ممنونم. مرتضی انواری تحلیلگر مسائل بین‌المللی از ویرجینیا. شماری از ایرانیان در بریتانیا اعلام کردند که پس فردا یکشنبه همزمان با 10مین سال تولد کیان پیرفلک، کودک کشته شده در جریان اعتراضات در ایزه، جشنواره‌ای رو در لندن به یاد او برگزار می‌کنند. همزمان فرزان دلجو، کارگردان و بازیگر سینمایی پیش از انقلاب، مستندی درباره کیان پیرفلک ساخته که قرار فردا به مناسبت تولد کیان از ایران وایر پخش بشه. آقای دلجو در این مستند که اسمش رو لاله ها بیدارند گذاشته، نگاهی کرده به گذشته کیان و دنیای او. بخشی نخ داریم. بله الان
خانم ها آقایان سلام و وقت بخیر. کشته شدن کیان پیرفلک کودک 9 ساله در جریان اعتراضات دیشب در ایزه ایران رو شوکه کرده و موجی از واکنش و خشم به همراه داشته. آیه 57 سوره آل عمران: الله لا یحب الظالمین، خدا ستمگران را دوست ندارد. در بخشای از این فیلم ماه منیر مولاییراد مادر کیان هم حضور داره. کیانم، پسر مهربونم، هر روزم با خیال تو میگذرونم، با نگاهت، با بوی تنت، با حرفای قشنگت. هر روز میرم سر کمدت، لباساتو در میارم، بو میکنم، خاطراتمون رو مرور میکنم. این انگشتر پر از لکه های خون بچمه، همون بچه‌ای که هزاران آرزو داشت، همون بچه‌ای که میخواست بره ناسا، میخواست بره دنیا رو از زاویه دیگه‌ای ببینه. این خون نباید پایمال بشه. خود فرزان دلجو کارگردان از لس آنجلس با ماست. ممنونم آقای دلجو که دعوت ما رو پذیرفتید. چه شد که به فکر ساختن این مستند افتادید؟ درود بر شما و بینندگانتون آقای مرداد. بسیار مراقبان خدمتتون هستم که کتاب تاریخ 43 ساله حکومتی که بر ایران حکمرانه از هر صفحش، از هر سطرش جز خون و اشک و ظلم و آه و زندان و شکنجه و اعدام و کشتار چیزی نمیشه کرد. بیشمارن این جانباختگان، این لاله های پرپری که رفتیم به سراغ یکی از کوچکترین ایشون، بچه های کوچکی که 5-6 بچه زیر 10 سال در این ماجراهای چند ماه اخیر جان باختن و کیان پیرفلک به گونه استثنا بوده. با 9 سال و 5 ماه و 4 ساعت عمر این بچه آرزوهای بسیاری داشت. این بچه خدا رو به گونه دیگه دید، خدا رو چون مولانا دید، خدا رو در رنگین کمان دید، نه مثل کسانی که به عنوان خداشناسی نه خداشناسن و نه راه پروردگار رو میرن. به همین جهت پرداختیم کوتاه به زندگی کیان پیرفلک، یک نگاه کوتاه به زندگی فانی و به زندگی باقی کیان پیرفلک، چون که اگر برید تو عمق این خانواده 4 نفره، پدر، مادر، 2 فرزند با عشق زندگی میکنن در گوش فرزندش که میخواد آرزوهای بزرگ داره، میخواد به ناسا بره، میخواد دانشمند بشه و نشون داده که قابلیتشو داره، دستاش پر خون فرزندش بشه و از کار بیکارش کنن، پدرش قادر به کار کردن نباشه و این مصیبت داشته باشه و حتی اجازه گرفتن اولین تولد بعد از درگذشتش رو نداشته باشه و نیروهای امنیتی جلوگیری میکنن. این خودش یک فیلم سینمایی بزرگی، یک کتاب و کتاب‌ها میشه درباره این لاله‌های پرپر امثال کیان نوشت و فیلم ساخت. آقای دلجو، معمولا کار کردن از بیرون ایران در مورد قصه های داخل ایران کار ساده نیست. برای ما روزنامه‌نگاران هم گزارش تلویزیونی راحت نیست وقتی دسترسی ندارید. گمان میکنم که برای شما هم در ساخت چنین مستندی کار آسانی نبوده. چقدر سخت بود کار کردن از راه دور در مورد داستان این چنینی؟ خدمت‌های یه سری اطلاعات که خب هممون داریم از طریق این خبرهایی که منتشر می‌شده، سعی کردیم که
ما روی کیان تکیه داشته باشیم و حواشی دوربر بین 23 آبان تا 25 آبان ماه گذشته، سال گذشته، که همون محدوده بودن کیان و پروازش به سوی رنگین کمانه سعی کردیم. مشکل به هر حال مشکل این اولین تجربه است، اما آقای فرستاد سعی داریم اگر توان داشته باشیم که بتونیم این سلسله مراتب رو بیشمارن این جوانان رعنامون که به خاطر آزادی وطنمون جان باختن یا امروز چشمشون رو از دست دادن، یا در زندان‌ها هستن یا زیر شکنجه هستن، یا مادرانی که این داغ چگونه از دلشون بره. امثال خانم ماه منیر مولایی که این خانم، این زن، این مادر زندگی نداره دیگه، هستن زندگی براش مفهوم نداره، جز که با خاطره، با لباس، با وسایل فرزندش کیانش بتونه که روز رو فقط به شب برسونه و خواب نداره. و همینجا مشکل به هر حال در خارج درباره مسائل ایران ساختن مشکل. سعی میکنیم توجیه که در حد امکان هست بتونیم منعکس کننده اون دردی باشیم که خانواده های ایرانی، میلیون ها خانواده ایرانی، چه از طریق که عزیز از دست دادن، چه در فقر مطلقن، چه دچار حوادث گوناگونی شدن، چه مورد اصابت گلوله قرار گرفتن، چشمشون از دست دادن، یا در زندان ها هستن یا تحت کنترل شدید هستن. سعی کنیم هر بار به گوشه از این مسائل و فجایع و مصائب بپردازیم و زنده نگاه داریم. این تاریخ مصور ظلمی که بر کشور ما داره قوانین. سپاسگزارم از شما فرزان دلجو، کارگردان از لس آنجلس. و ممنونم از شما که ما رو امشب هم در برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از ساختمان کپیتال اینجا در واشنگتن دی سی به پایان می‌بریم.